میخواستم بدونم، ببین شما تا تو آمریکا زندگی میکنید. آمریکا یکی از طرفداران و به قول معروف یکی از پرپا قرص وهابیت تو سوریه هست. من صرفا سوریه رو بحث میکنم. تو بحث سوریه شما، من ازتون حالا تو این چند سال اخیر من که از نقادای برنامه شما هستم نگاه میکنم از جنبه نقادی برنامه‌تون رو، یعنی اینکه نگاه نکنم نیست. خواستم شما چه موضع مشخص در مقابل این کشتار عظیم که تو سوریه اتفاق میفته ندارید؟ دولت شما اینجا دیگه جاها میگین وحدت اسلامی. حالا من خودم را میگم، این آقای خامنه‌ای اون زمانی که شیعیان افغانستان را وهابیا قتل عام میکرد کجا بود؟ حالا سوریه اجازه بدید من صحبت کنم. سوریه اولین جایی نیست که وهابی ها شیعیان را قتل عام میکنن. در افغانستان اونجا پیش گوش شما و پیش گوش آقای خامنه‌ای 30 ساله که شیعیان قتل عام میشدن تا اینکه امریکا آمد طالبان را کنار زد و بله و اونا را خداوند متعال نیست. چه جالب، یه طرفی از آمریکا. خب بله بفهمید. چه جالب، حقیقت اینه. این که امریکا آمد وارد افغانستان شد، این یک نعمت بود برای شیعیان. حالا شما که نادانی نمیدونید. خب من صحبت کنم الان. نه من تمام نشده. بفرمایید. این در کنار گوش آقای خامنه‌ای بود. آقای خامنه‌ای برای شیعیان افغانستان غیر از خیانت چیکار کرد؟ در کنار گوش شما مردم چچنیا مسلمانن. روزها اونا را چندین مرتبه قتل عام کرد. آقای خامنه‌ای یک بار گفته یک کلمه، شما ببینید سخنرانی هاشه، یک کلمه درباره چچنیا ذکر میکنید. چه عجب شد که سوریه اینجوری مهم شده. دیگران مثلا اجازه بده حرف من تمام بشه. مثلا هیچ عجله‌ای ندارم. بفهم. خب ساکت باش بس. چه خبر که اینجا سوریه اینقدر مهمه؟ پس اینجا مسئله مخالفت با وهابیت نیست. اینجا مسئله منافع سیاسی شما هست. اون جایی که منفعت سیاسی شما باشه، اونجا قتل عام مسلمان‌های بیگناه بشه و آقای خامنه‌ای خم به ابرو نمی آورد. اونجا که منافع سیاسی شما باشه، با دشمنان شیعه ارتباط پیدا میکنید و خیلی شواهد خیلی زیاد موجوده که جمهوری اسلامی، آقای امین وزارت اطلاعات شما، سپاه پاسداران، اینها ارتباطات خیلی تنگاتنگ دارن با طالبان، با گروه‌های تروریستی جهادی که شیعیان را اصلا کافر میدانند و به اونها اسلحه هم میدن و پول هم میدن و در جایی که مصلحت شما اقتضا بکند اونجا میشه بله سوریه اینجا وهابی ها آمده جنگ میکنن. مسئله وهابیت نیست. خب اجازه بده حرف من تمام میشه جان من. مسئله منافع سیاسی. صحبت میکنی. خب اجازه بده حرف من تمام شد. شما بود صحبت مسئله مثلا یه دونه بحث. آقا شما مسلسل وسط حرف من میپری. یک لحظه ساکت باش. بعد میگی حرف ندارم نمیپرم. مسئله اینه که منافع سیاسی خدا شما دنبال میکنید، نه منافع مذهب را، و ضدیت با وهابیت ندارید. اگر ضدیت با وهابیت می بود آقای خامنه‌ای در این 30 سال که ایشان بر رأس کار هستند چه کار برای بازسازی بقیه کردن؟ شما برای من بگو. اینا را سوالات منه که شما انشالله جواب بدید. اما اون چیزی که درباره سوریه هست، من گفتم، همیشه گفتم و امواره گفتم، کسانی که می آیند از گروه‌های تروریستی جهادی، این سلفی ها جهادی ها که شیعیان را سر میبرند، مردم بیگناه را میکشند، اینها از حیوان بر اینا شرف داره و دفاع کردن از جان و مال. بله این حیواناتی که عرض میکنید جالبه. حالا صبر کنه کلام نمیخوام بشه یک لحظه تو مرض داری. بله این که افت کلام دیگه کلام اینه که شما یک لحظه ساکت باش جان من یک کلام از شما خدا حافظ شما. اینه که اینها بله اینها از حیوان بدتره و دفاع کردن، کسی که جانش در خطر باشه، مالش در خطر باشه، برای او واجبه که از جان مال خود دفاع بکنه. و در بله سوریه مردم علوی سوریه زیاد معلوم نیست که اونا شیعه باشن. اونا زیاد معلوم نیست که شیعه باشن. دین اونا زیاد معلوم نیست که چی چیزیه. ما دین علوی ها، دین بشار اسد را ما نمیدونیم واقعا اینها شیعه اثناعشری هستن یا نیستن. خیلی از علما که عقاید اینها را بررسی کردن میگن اینا شیعه نیستن. لذا من نمیدونم اونجا که واقعا در این جنگی که اون با سلفی ها آمده میخواد بشار اسد را ساقط بکنه، این جنگ شیعه نیست. حالا درسته شما این را تبدیل به جنگ شیعه کردید و وهابی ها این را تبدیل به جنگ شیعه و عمریه کرده، این به خاطر منافع سیاسی ایران. و الا در حقیقت اینه که بشار اسد از وهابی ها بهتره. اما این که ما بگیم او شیعه هست، شیعه اثناعشری هست، این معلوم نیست که علوی ها شیعه باشن. بله در جایی که یک قریه هست شیعه، اونجا وهابی ها حمله میکنن. این بله من جا گفتم، همیشه گفتم بر اونها واجبه از جان مال خود دفاع بکنن، بر شیعه هم واجبه اگر میتونن کمک بکنن تا اونها محفوظ بمونن.
این و موقف ما هست و مخصوص سوریه هم نیست، در پاکستان همینه، در افغانستان همینه، در عراق همینه، بله جاهای دیگر هم همینه موقف ما. این شما حالا آمدید دم از وهابیت میزنید که وهابیت بر علیه وهابیت، ما چی گفتیم؟ بله شما اگر مردی بیا آقای خامنه ای رو بگو، این قد میگه که وهابیت شما بر علیه وهابی شد، یک بار خامنه ای بیاد سخنرانی بکنه بگه مرگ خدا لعنت کنه قاتلین حضرت زهرا سلام الله علیها، بگوید اگر مرد این، اگر این واقعا دشمن وهابیت هست بیاد یک بار این سخنرانی بکنه، این ملعون بگوید خدا لعنت کنه، همین جمله را بگید خدا لعنت کنه قاتلین حضرت زهرا سلام الله علیها، نمیگوید. یادتان باشه خامنه این حرف را نمیگوید، چون خامنه ای قاتلین حضرت زهرا سلام الله علیها را دوست دارد. خود این ناصبیه، خود این در کلمات خودش گفته که مردم مرا متهم به سنیگری میکردن. خب این سخنرانی میکرد در جوانی در مشهد، مردم میگفتن این عمریگری میکنه. چی میگفتن اونجا؟ حتما از ابوبکر عمر تعریف میکرد دیگه که گفتن که عمریگری.